نه مراست قدرتم که دم زنم از جلال تو یا علی، نه مرا زبان که بیان کنم صفت کمال تو یا علی. تو که رد شمس کنی عیان به یکی اشاره ابروان، دو مسخر آمده مهر و من هله بر هلال تو یا علی. نرسد اگر به علی کسی، به کجا رود به کجا رسد؟ به خدا قسم که اگر کسی به علی رسد به خدا رسد. به مریض دل نرسد شفا، غم ما کسی نکند دوا، مگر از محبت مرتضی همه درد ما به شفا رسد.